با سلام و درود میریم برای استایل دیگه یا دیزاین دیگه و یه فکر. این استایلی که میخوایم در نظر گرفتیم استایل کراپه و با یه خیلی دیزاین متناسب فرم استایل صورت داره. سر رو کامل سمت پایین فشار میکشیم که همه موها به سمت پایین هدایت بشه. چرا؟ تو فیدی که میخواییم بزنیم میخواییم فید یه دستی باشه، پس مومون هم باید یه دست باشه، همه به سمت پایین باشه. ابتدا برای دیزاین هم باید یه بستر خیلی مناسب داشته باشیم، به خاطر اون خط‌زنی که میخواییم بندازیم یا اون تری که میخواییم بکشیم باید را دستمون باشه. این چیکار میکنیم؟ بسترمون رو خودمون شکل میدیم. دقت کنید میتونید از مداد مشکی یا مدادهای رنگی استفاده بکنید. اگه اون سفید باشه مشکی، اگه اون مشکی باشه سفید، و اون دیزاین مورد نظرمون رو با کمک مدادمون مثل شابلون، مثل اون تتویی که میخوایم بزنیم قبلش دیزاین میکنیم. ماشینی که استفاده می‌کنیم ماشین فیکس گلده مارک بابلیس و 100% دو قسمت باریکشونه واسه تمیز کردن این قسمت فیل و همه کارمون با گوشه مثل طراحی، مثل نقاشی کردن میاد با گوشه‌های کار، گوشه‌های ماشین این کارمون رو ترسیم می‌کنه. قسمت کار رو هم خیلی معکوس میزنیم، هم این قسمت رو به سمت داخل. این داخل این سیاهی ها رو کم میکنیم، لکه چیزی داشته باشه با قطعانمون با لکه میزنیم، لکه بری میکنیم.
میایم واسه یه فیل دور سرمون یه فیل مید فیل بخوایم بزنیم باید یه فیلی بزنیم که خط روشناییش پایین باشه. میایم پایین ترین جای ممکن رو انتخاب میکنیم و یه لاین میندازیم، قبلش هم بسته‌سازی کردیم. این لاینی که پایین که به وجود اومده شما میایم با گوشه ماشین با زاویه با گوشه ماشین این لاین رو میپرید.